منم عرض ادب دارم خدمت جناب آقای خلجی. نگاه کنید، یکی از بلیه هایی که ما در فضای سیاسی ایران، چه در پوزیسیون یا در سمپات، ما نباید بگیم پوزیسیون، باید بگیم در جناح سمپات حاکمیت و در جناح اپوزیسیون وجود داره، اینه که هر کسی هر کاری بکنه، هر اقدامی ها اصلا فاجعه آمیز باشه، مثل این آقای خوشگوش که پایین این اتاق نشستن. مثلا اگه من جای آقای خوشگوش بودم دیگه پابلیک لایف رو برای ابد ترک میکردم و سعی میکردم یه هویت دومی پیدا بکنم، برم یه کشوری. به هر حال آمدیم و دری به تخته خورد و اتفاقی افتاد در این مملکت و نوبت حسابرسی شد. ولی آقای خوشگوش انقدر به تعبیری میتونم بگم که فاقد تاریخ مصرف اخلاقی هستش که فکر میکنه به عنوان کسی که دخیل بوده در قتلای زنجیره‌ای میتونه کماکان بیاد صحبت بکنه و عزیزانی هستن که فکر میکنن روی این استیج یا رو هر استیجی مثلا خوشگوشم بیاد یه ارزش افزوده‌ای داره. همین متاسفانه حالا به شکل دیگری در رابطه با آقای خزعلی صادقه. آقای خزعلی به هر حال از یاران نزدیک آقای سعید امامی بوده. آقای سعید امامی پروژه کشتار این کذب روشنفکران رو از مطلق دیگه، برنامه این کذب هویت. برای خب شما کتابش رو منتشر کردید، مقدمه نوشتید بر اون کتاب، خودتون هم تاکید دارید که اون کتاب مال ایشون پای اون نیست، نخه مقدمه مال آقای هستی. مسعود خرمه. شما رو کتاب بخونید. به هر حال اون کتابیه که مبنای در واقع قتلای زنجیره‌ای بوده، برنامه نخه هویت، نخ کتاب اینم هویت. نبوده، اینم نبوده، خب همین اینم بوده. غلطه. حالا شما هر جور میخواین قضاوت بکنید. اون اما اگه کتاب برگردیم، پیاده شده یک برنامه صدا و سیمای جمهوری اسلامی است و آقای لاریجانی شکایت کرد اجازه چاپش رو دیگه ندادن، وگرنه ما چاپش شیشم هم آقا می‌زدیم. مقدمش کی نوشته؟ اون صفحه مقدمه منه و به کلمش افتخار میکنم. اونو میتونید کامل خب بخونید. همین که افتخار میکنید این مسئله است دیگه. نگاه کنید، ما در یه شرایط غیر اخلاقی هستیم. آیا منظرپور چی یکی بوده اون مقدمه؟ این آیا واقعا صحیحه که اون مقدمه دست قوه قضاییه رو باز کرد برای مثلا ببخشید نه اتفاقا سازمان جلوی اطلاعات برای این قطعهای داستان؟ اون زنجیره‌ای رو مقدمه چاپ چی بوده؟ ما کتاب ما گرفت. دقیقاً آیا بهشتی شما خوندی مقدمه رو؟ آقای اصلا جلو سرکوی قتل میگم بزن اصلا. مقدمش جوریه که تایید جنایته. ایشون بعد این باید جواب بده. نه. حالا در رابطه با صحبت های آقای فتحی، مسئله‌ای که من با جناب عالی دارم همین بحث خونشوریه. شما در جریان این خیزش های اعتراضی که کشور رو فرا گرفته بود، حداقل الان فرا نگرفته، ولی اون موقعی که فرا گرفته بود شما در موضع باطل ایستادید. میشه انسان در موضع باطل بیسته و یک سری مواضع باطل دیگر رو هم به عنوان حجت بیان بکنه، بگه مثلا جریان آقای فخرآور اینجوریه، جریان فلان اینجوریه، جریان فیسار اینجوریه، اون خانمه آمده این حرف رو زده. هیچ کدوم اینا در مقام قدرت نبودن، هیچ کدومشون مرتکب این جنایات نشدن. اگرم حرفی زدن، اون حرف اصلا این خانمی که شما نام میبری و مثلا اولین باره که اسمش به گوشم خورده، هیچ بازتابی نداره. اون جایی که بنا به هزینه دادن در مقابل مثلا تلویزیون ایران اینترنشنال بوده، من از شما بیشتر هزینه دادم، شما که هزینه ندادید، من هزینه دادم در این رابطه. اما مسئله ای که هستش اینه که وقتی شما در موضع باطل نیستید و از احتجاج استفاده میکنید برای توجیه موضع باطل خودتون، اون صلاحیت شما رو از بین میبره، صلاحیتتون رو از بین میبره. بله، جریان آقای فخرآور یک جریان باطل، جریانات دیگری هم که خواستار خشونت حداکثری هستن، خواستار برادرکشی هستن، خواستار اصلا نمیدونم جداسازی بخشای از کشور هستن، اونها هم باطلن. ولی این شما رو حق نمیکنه، شما هم باطلید، شما اصلا ذات باطل هستید، اون اصل باطلید. تمام این مجموعه ها مثل پارازیت هایی هستن
که دارن از وجود اون در واقع انتیتی باطل شما ارتزاق میکنن. شما منشأ این شر هستید. نمیدونم حالا عرض منو متوجه شدید یا نه؟ وگرنه اگر بنا به این بود که من بیام در مقابل صحبت‌های اون خانمی که من تا حالا اصلا اسمشو نشنیدم موضع بگیرم، شما به عنوان یک معمم باید میومدید موضع میگرفتید در مقابل قتل مردم در خیابان، در مقابل کور کردن مردم در خیابان، در مقابل تجاوز به عنف به بازداشت شدگان. وقتی یک معمم این کار رو نمیکنه، این اصلا شالوده اعتبار فقه شیعه رو از بین میبره. یعنی فقه شیعه در خدمت قدرت همیشه هم بوده، به استثنای حالا تک و توکی، نمیدونم آخوند خراسانی و نمیدونم ملک المتکلمین و امثال هم، که اونها هم با فتاوی شیخ‌های دیگه شیعه از بین رفتن. بنابراین این که شما رفتید حوزه مسلط به فن بیان و نمیدونم سفسطه و امثال هم شدید و از اون فن استفاده میکنید برای تبلیغ باطل، این شما رو به عنوان یک سخنور از حیز انتفاع ساقط میکنه. همین که در رابطه با شما صادقه، در رابطه با دکتر دانشگر هم صادقه. او هم یه آخوند کرواتیه که حالا اون طرف افتاده، از زاویه اصلاح طلبی داره از تجزیه طلبی حمایت، و این یه بلیه در حوزه که مرز اخلاقی نداری، مرز اخلاقی نداری. و من نمیدونم چه آموزه هایی رو فرا میگیرید که اون مرز اخلاقی از بین میره. واقعا نمیدونم چه اتفاقی میافته. عرض من تمام. تشکر میکنم جناب آقای من یه جواب کوتاه بدم که آره بعد بریم. شیخ فراد جواب کوتاه واقعا مردم نه خیلی کوتاه. آره 2 دقیقه باشه که بعد میخوایم آقای دو خزعلی و آقای خلجی هم تشریف آوردن. حتما من اتفاقا دوست دارم این بزرگواران رو بشنوم. ببینید یک آقای منظرپور، من وقتی که خانم مرحوم امینی از دنیا رفتن، آقای امیر وظیفه‌شناس اینجا هستن شاهد، اولین روم در کلاب هاوس رو من زدم، من خب و اومدم گفتم اون روم ضبط شده تو یوتیوب، چون اکانت های منو زدن، تو اکانتام نیست ولی تو یوتیوب هست. عنوانش این بود گشت ارشاد یا گشت وحشت یا خشونت، اینجور چیزی. و اومدیم اونجا توضیح دادیم. تو من راهکارم گفتم آقا اینجوریه، شما باید همه رو گفتیم، هم محکوم کردیم اینو، هم فلان کردیم. یه توییت تندی زدم گفتم یه نفر رو شما زدید، اتفاق افتاده و شما باید توضیح بدین. اینا خب تا اینجا. ولی برای من همین چیزی که تو پروفایلم نوشتم اینه، من برام یه چیز موضوعیت داره، ایران اسلامی. یعنی من برام یک ایران دو اسلام موضوعیت داره. شما شاید میتونید میشین بحث کنید، یه تجزیه طلبی براش ایران موضوعیت نداشته باشه، یه آدم ضد اسلام یا غیر اسلامی بگه برای من اسلام مهم نیست. برای من این دوتا مهمه، یعنی این که شیعه بماند، تغییر نکند و مردم تشیع رو حفظ بکنیم، این و یک ایران حفظ بشه. خب من یه جایی که ایستاده بودم داشتم انتقاد میکردم به حاکمیت، میگفتم آقا این کارت اشتباه فلان و الانم نبود تو اینستاگرام به شدت فیلمایی که پلیسا مثلا داشت رد میشد یه خانم میزد، من تو اینستاگرامم گذاشتم، هستن موجود تو اینستاگرام گذاشتیم و گفتیم ارزم بزرگ شما که آقا این درست نیست، هم اون ور خشونت میکنه اشتباه، ما اینو گفتیم تو اینستاگرام، اینجا هم گفتیم. خب ولی بحث اینه که شما یه جایی به من بگین که من یه جایی دو تا راه دارم، یا این ور که براندازی، یا اون ور که قطعا ماندن نظامه. خب من میبینم که اون اتفاقی که تو براندازی میفته، اصلا فکر کنم من هیچ ایدئولوژی ندارم، مثلا انقلاب اسلام قبول ندارم، هیچ ندارم. خب که در مورد اینها یه بخش رو قبول دارم. خب ولی فکر کن یه آدم بی‌طرف هم دارم نگاه میکنم، من تحلیلم اینا، من میبینم الان خسارت براندازی بیشتره برای ایران و تشیع نسبت به جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی هم خسارت داره میزنه، ولی اون بیشتره. طرف میگه جمهوری اسلامی به تجزیه منجر، من میگم باشه، خب ولی اون فرداش تجزیه است، اون فرداش تخریب حرم‌های امام رضا و حضرت معصومه و ایناست. من اینو میگم، شاید بگین نیست ولی من اینه احساسم. ببخشید وقتی این شد من دو تا راه دارم، یا بیام این ور یا اون ور. میستم این ور، شما میگید چرا کنار باطل ایستادی؟ نه، اگر نظر شما باطل باشه اون ور ابطله، اون ور بطلانش بیشتره و مجبورم این ور بیستم.
مرسی. آقای منظرپور نکته‌ای هست؟ نگاه کنید آقای شیخ فرهاد، این دوگانه وجود نداره. ما یک دوگانه فرضی برای خودمون ایجاد نکنیم. شما به عنوان یک روحانی قاعدتاً باید طرف حق بایستید، نه طرف باطل. حتی اگر بر اساس وزن کشی تاکتیکی احساس بکنید که این شرش از اون شر کمتره. اینی که شما میگید این همون کاریه که روحانیت در دوره فئودالی در اروپا انجام میداد و به لردها اجازه میداد که عروسهای رعایا رو، دختری که میخواست ازدواج بکنه، شب اول متعلق به لرد بود. حالا لرد میتونست با او همخوابه بشه یا میتونست نشه. اوکی، این رو روحانیت مسیحی مجوز میداد، با وجود اینکه برخلاف تمام محمد جان، من قوانین. طرف شما رو باطل میدونم، شما طرف منو. مشکل اینجاست، تو میگید ما حقیم، من شما رو حق نمیدونم. من نمیگم بحث من اینه. حقم، کی میگه من نه حقم؟ اون من هر چیزی رو جریان نگفتم. مقابل جمهوری اسلامی بابا من باطل جان، میدونم شما اتفاقا. جمهوری اسلامی آمده تعمدن آمدن با اشاره خود آقای خامنه ای که تأکید داشته بر گشت ارشاد، آمده دختری رو به قتل رسونده. اوکی، بعد 500 نفر دیگر رو کشته که نگه من این رو به قتل رسوندم. نزدیک 1000 تا چشم تخلیه کرده، به دختران زیادی و به پسران زیادی تجاوز کرده. اگر این در قاموس اخلاقی شما حقه، قاموس اخلاقی شما ابلیسی آقای شیخ فتحی، یعنی همون چیزی که ابلیس میگه. اگر شما اعتقاد به ابلیس داری، خب این لباس رو در بیار دیگه. این لباس نه، من قاعدتا میگم لباس باعث بانی این پیامبره. کارا رو طرف مقابل میدونن، اینو خب میشینیم بحث میکنیم. آقای شما شیخ باعث فراد، بانی رو، یعنی شما باعث تحریک بانی شما به خیابان، تجاوز جمهوری اسلامی رو، که نگفت بیا تو شما خیابون. شیخ فراد، تجاوز به عنف به دختران و پسران مملکت رو باعث بانیش رو اون طرف میدونید. من این رو میدانم که اگر به خیابان نیامده بودن، اگر اون به صورت خشونت اتفاق نمیافتاد، جمهوری اسلامی این اتفاق نمیافتاد. شما میگین زدن، اون ور زده، این ورم زده، دعوا که دیگه حلوا خیرات نمیکنه. شما این ور نمیگی آقا آرمانو جان، زدن، شما رولا 4 رو. نفر رو میگرفتین میبردید دادگاه نظامی، اونهایی که مرتکب اون این جنایت نقدیه شده که ما بودن. همون روز اول تو اون روم نه کردیم. نگاه کنید دیگه، بعدن شما از متجاوزی به عنف حمایت بکنید. شما نه، برای متجاوز به اون بنده چیه؟ هیچ فرقی با آقای لشکر منزل، شما ابلیس میگی ندارید. شما میگی به عمر، یکی امر کجا آس، متجاوز آقای شده؟ رؤوف هر اجازه جا تجاوز، مرخصی در میدید؟ ایران تجاوز شده، در ایران تجاوز شده، حالا بذار مکرر هم یه بار تجاوز بشین شده. بحث کنیم، چون هر کدوم یه از دقیقه اینا آقای باید سند فتحی بیاریم. بذارین آقای خزعلی هم صحبت کنن. آقای خزعلی 2-3 بار داره به من پیام میده و ناراحته و الانم آقای مایکشون رو باز منزل دیگه کردن. شما یه هم ذره که مفصل میشیم یک اینا رو بحث بله، میکنیم. حالا اونو ممنون. نه هستیم دیگه، حالا هستیم اونم بحث میکنیم. آقای خزعلی گویا عجله دارن، حالا من نمیدونم عجله چرا. آقای خزعلی رؤوف جان، یه من یه توضیح هم، سوال از آقای خزعلی آره دارم این قبل از اینکه شروع حتما به کنیم. خاطر همین میگم یا آقای خزعلی شما باید آره، باشین. به من یه خاطر سوال دارم قبل از اینکه بزن شروع آقای کنیم. خزعلی رو، آقای خزعلی رو درگیر مسائل مذهبیش کنیم. آقای خزعلی بمونین به خاطر مردم. حالا به هر حال انتخابات هم نزدیکه، شما هم حالا یه طیفی، همین آقای شیخ من فتحی هم صبح، شما رو من شنیدم دوست ببخشید، داره. من صبح باید به اجازه ختم می‌برم، باید زود حرکت کنم. شبم که خدا مناظره رحمتش کنه، خدا رحمتش شهرستان کنه. باید برم. انسان‌های زنده رو، انسان‌های بعد زنده ما اینجا در خدمتتون صبح هستیم. باید شهرستان برم، بعد رانندگی بله، کنم، جسارتا میرم. حالا شماست دیگه، عرض الان خدمت شماست و رئوف آقای جان بذار منظرپورم آقای صحبتایی مهندسی داره و بگه. آره سوال اینم من حالا کوتاه گذاشتم. فقط این داره. فایلی هم که گذاشتم یه بالا، لحظه آیا من قابل استناد من هست نیست آقای ببینید، خزعلی؟ این فایل هم یه توضیح بدین. آره. مردم حالا اجازه فرستادن بفرمایید میگن اینو من با آقای حالا ببینید منم بحث سوالم من در این همین ببخشید هست. رابطه است الان آقای یه نمیدونم لحظه اصلا آقای چوب خزعلی، میگیری ما گوش آقای دادیم. دکتر خزعلی، یه لحظه آقای منجزی هم یه سوال بکنن که شما هم سوال آقای منجزی رو پاسخ بدین، هم در موردی که رئوف جان گفتن. آقای منجزی سوال مطرح بفرمایید. خب بله، خیلی ممنونم. من اون اتاقی که آقای رؤوف گذاشته بود که آقای خزعلی حضور داشتن رو از طریق به
به اصطلاح یوتیوب گوش میدادم که اون دعوا پیش اومد. آقای فرج سرکوهی اومد و خب اونجا حمله‌ای کرد به آقای دانشگر و آقای وریا امیری که ننگ بر شما باد، شما در اتاقی هستید که ایشون هست. و حالا البته من خواستم سوال کنم از آقای خزعلی که آیا ایشون هیچ وقت برنامه مشترکی با خود آقای سرکوهی داشتن یا نه؟ البته من از رؤوف هم یه گله‌ای دارم بابت اون اتاق که عدالت رو رعایت نکرد رؤوف، یعنی اتاقی موازی هم بعداً ظاهراً زده شد. البته من رفتم و اون اتاق موازی رو از کلاب هاوس گوش دادم که متاسفانه خود رؤوف هم اونجا اومد عذرخواهی کرد از آقای سرکوهی که اومده بود و این اتاق رو در واقع به هم ریخته بود. من فقط سوالم از آقای، چون من یادمه یه همچین چیزی یادمه که آقای خزعلی یه برنامه مشترک با آقای سرکوهی داشت، خواستم ببینم آیا داشته برنامه مشترکی در هیچ وقتی با ایشون در حالا یکی از این تلویزیون ها یا خیر؟ بله خیلی ممنون. من با آقای سرکوهی برنامه مشترکی نداشتم. تمام ادعاهای ایشون هم کذب محض. با سعید امامی هم حتی یک لحظه هیچ گونه همکاری نداشتم. مطالبی هم که برادر عزیزم آقای منظرپور گفته از همون مبادی غلط اطلاعات، دیتای غلطه. ولی الان ایشون فرمودن اگه روحانیت اعتراض نکرده باید فاتحه روحانیت رو خون، اسلام رو خون، همین حالا به تعبیر کلی مضمونش. ما پزشکان که اگه اعتراض نکردیم باید فاتحه پزشکی رو خون، مهندسا اعتراض نکردن فاتحه مهندسی رو خون، حقوقدانا اعتراض نکردن فرقی نمیکنه. روحانیت هم یک صنفه به عنوان کارشناس دین، حقوقدان هم باید بحثای حقوقیشو بکنه، پزشک هم باید بحثای پزشکیشو بکنه. یعنی در هر حادثه‌ای تکلیف بر آحاد ملت. معلم وظیفه خودشو باید انجام بده، پزشک همینطور، حقوقدان همینطور. ما فقط یک قشر رو و یک صنف رو گرفتیم داریم میکوبیم. از قضا اون صنفیه که کوزه قلیان رو در دربار ناصری شکنده، جلوی اون قرارداد استعماری رژی رو بس گرفته، تنباکو رو، میرزای شیرازی. اون صنفیه که اگر انقلاب مشروطه شده آخوند خراسانی بوده، میرزای ناینی بوده. بریم ببین همه آخوندا اگه نبودن ستارخان اصلا حرکت نمی‌کرد. یعنی اون صنفیه که در تمام قیام‌های علیه استعمار و استبداد اینا هستش، جاشون هست. و الانم تو زندان بیشتر از پزشک و مهندس و حقوقدان زندانی دار. آقای خزعلی بیشتر طرف استبداد بودن یا من گوش دادم، الان نیم ساعت دارم گوش دادم، میخوام برم استراحت کنم. اجازه فرمایید مطالبی که شما فرمودید بیشتر طرف استبداد بودن، هیچ کدومش هیچ کدومش درست نیست. اما در قضیه آیا شیخ فرهاد من نمیدونم چه موضعی داشتن در این قضیه مهسا، اما واقعیت این است که وقتی آقای مهدوی‌فر میگه ما اگه پیروز شیم حرم امام رضا رو مستراح میکنیم، من جلوش میایستم، نمیتونم کنارش بایستم. وقتی اون اهانت میکنه به امام علی یکی دیگه‌شون آقای نوریزاد، من جلوش میایستم، نمیتونم کنارش بایستم. ببینید امام صادق ما حتی با مختاری که برای دین قیام کرد، برای مختار با ابو مسلم خراسانی که برای دین قیام کرد، اون همراهی نکرد، چون میدونه خروجی بنی عباسه و بدتر از بنی امیه است. بحث ما این خروجی چیزی هست که میگه بزنید، اینا تمام تو این همش هست، فکتاش هم هست، خواستین من تو سایتم میذارم. میگه بکشید، میگه باتون رو تا نصف فرو نکنید، کامل فرو کنید، اینا رو بکنید تو گونی، نیروی انتظامی رو، پلیس رو بنزین بریزید، آتیش بزنید. همه این خشونت ها رو ما نمیتونیم همراهی کنیم، ما مقابل این خشونت ها نیستیم. مبارزه مدنی خشونت پرهیز یک دونه از اینها رو نمیپذیره و ما قطعا همراهی نخواهیم کرد و قطعا مقابلش خواهیم ایستاد، چون دنبال تجزیه کشورمون نیستیم، دنبال آدم کشی هم تو کشورمون نیستیم. ببینید بیانیه ها چی بود؟ بزنید، بکشید، چاقو بزنید تو سفید رونشون، اینا بیانیه ها بود. اینا کسبه، اینا کسبه، اونا ایادی شما هستن، صبر کنید تموم شد صحبتم بشه. اونا ایادی شما هستن آقای خزعلی. اونهایی که این حرفا رو میزنن ایادی شما هستن. نه شما مقابله بکنید. اجازه نه شما نفرمایید مقابله میکنه دیگه. من گوش دادم. ببین منم میتونستم مقابله میکنید، تبعات این مقابله آقای منظرپور، منم میتونستم کلام شما رو قطع کنم، گوش دادم. حالا گوش بدید ادامه کار. اونقدر آشوره که حالو که 40 تا کلیپ درست کرده برای جنگ خیابانی، برای حمله فحاشی کرده، برای امام پرانی گفت هوتوتو خوشحال شد، کلاشو پروندن تو لندن، رفت تو تازه
در قاطی اونا کلاشو پروندن، موبایلشو پروندن و میگه تجاوز جنسی بهش کردن. میگه به من پیرمرد شما تجاوز جنسی میکنید، اگه پیروزین چه کار میکنید؟ ما میخوام فکر کنیم آقای شیخ فرهاد فکر کنه بگه اینا بیان پیروزشن، اینا که با حالوی خودشون این کارو کردن با من امام به سر میخوان چه کار کنن؟ شیخ فرهاد اگه وانسته ببخشید اشتباه کرده باید واسه باید جونش هم بده که اینا نیان. اگه وانسته که تیکه تیکش میکنن. اونی که می‌نویسه خیابون ولیعصر از پایین تا بالا اسم گذاری کردیم، اسم آخونده رو نوشتیم، آویزونتون میکنیم، کدوم روحانی واسطه بذاره بیان؟ چون اینا حالوی خودشون رو زدن، تجاوز جنسی به پیرمرد کردن. میخواد به روحانی جوونی که الان آلتشو تو شمال بریدن میگی وانسته؟ چرا وانسته؟ برای چی وانسته؟ برای خشونت، تجاوز کردن، آلت بریدن، آدم کشتن و به ناموس خود من اساءت ادب کردن بدون اینکه اصلا دخالت داشته باشه، فقط چون چادر سرش بود. ما قطعا می ایستیم و قطعا هم انتخابمون تجاوز، خشونت، اهانت به دین، اهانت به پرچم کشور و فحاشی نیست. ما همراهی نمی‌کنیم. کی گفته همراهی بکنیم؟ مگه ما عقلمون رو دادیم دست کسانی که برن بالای استیج فوش خارمادر مردم بدن، فوش ناموسی بدن، توی دانشگاه رنکینگ اولی کشور شعار کردن، شعر درست کردن، الفاظ رکیک فحش ناموسی. ما همراه نیستیم، ما در مقابل فحش ناموسی هستیم. چه انتظاری از ما دارید؟ ما قطعا همراه نیستیم. از همون اول میگیم ما از فحش و ناسزا و خشونت و کشتن و تجاوز اعلام براءت میکنیم با صدای بلند. حالا خالو نکرد رفت لندن، از اینجا فرار کرد رفت لندن، مثل اینکه نذر داشت که بهش تجاوز جنسی کنن، بره اونجا بخشی نذرشو ادا کرد اومد، حالا دیگه نمیتونه بیاد. این که نمیشه. وقتی تو لندن شما به حالو پیرمرد رحم نمیکنید، اگه دستتون به این مملکت برسه چه کار میکنید؟ چه بلایی سر مردم میارید؟ چه بلایی سر زن و مرد این مردم میارید؟ ما قطعا همراه این کارا نیستیم. عذر میخوام، فقط چون ایشون گفتن بدونید نه، من خیلی شفاف لوری، من لورم چون بروجردی هم میگم لوری، اونای دیگه هم همینطور صراحت دارن، همه اقوام. من چون لورم از ذات خودم لوری دارم میگم که ما یک قدم در این شورش همراه نبودیم و از اولم اعلام براءت کردیم، چون میگفتن بکشید، بزنید، تجاوز کنید، باتون فرو کنید. بریم متنایی که آقایون گذاشتن بخونید، تمام بیانیه دادن. ببینید یه موقع میگین یکی خطا میکنه، یکی خودتون تکرار میکنید، تئوریزه میکنه. جمع کنید دیگه آقای غزالی. اگه نمیخواد برید خب باید جوابم بشنوید دیگه. میگم جمع حالا کنید به هر حال ما نیستیم، ما میکنید. صادقانه میگیم ما نیستیم. خب شیخ فرهاد اگه هست ما نیستیم. آقای غزالی شما فرمودید ایستادید دیگه تا آخر. اوکی، من میخوام اون روزی که روز سرنوشته شما همین حرفتون رو تکرار بکنید، اون موقع بعداً بر نگردید بگید من مقابل استبداد ما ایستادم، انشالله این پرچم به دست صاحب الزمان میرسونیم، شک نکنید. من چوب اون پرچم تو روح پدر جاکش تو فرو میکنم که انسان شقی، کثیف، ملعون، خبیث و لجن. آقای منظرپور ببخشید یه لحظه ببخشید آقای منظرپور عصبانی نشین. من آقای منظرپور یه لحظه، من دوستان اگر ممکنه آقای منظرپور رو یه لحظه، آقای منظرپور خواهش میکنم، آقای منظرپور گرامی، ببخشید دکتر آقای منظرپور گرامی، آقای منظرپور خواهش میکنم، آقای منظرپور عصبانی نشین، من از شما خواهش میکنم پاسخ دارین پاسخ بدین، خواهش میکنم. آقای غزالی اصلا فحاشی نکردن دیگه، شما پاسخ بدین آقای منظرپور. آقای منظرپور یه لحظه مایکتون رو، آقای منظرپور من با اجازهتون مایکتون رو ببندین لطفاً، خواهش میکنم. ممنونم. آره عصبانی نشین آقای منظرپور. آقای منظرپور الان من به عنوان شخص بی‌طرف باید کدوم طرف آقا هیچی نه الان آقای فتی دیگه میدونید استفاده نکن آقای فتی، بفرمایید آقای استفاده چی همین آقای منظرپور. عصبانی آقای منظرپور همه میدونن، من معذرت میخوام آقا، من مقصر بودم، آقای منظرپور با من بود. خب من از معذرت میخوام، بفرمایید آقای منظر ما میگیم عصبانی نش روی استیج نمیتونیم فوش بدیم آقای منظرپور، فوش ناموسی نمیتونیم بدیم دیگه. آقا هنوز اینا قدرت نگرفتن ها، فردا فکر کن منظرپور بیاد قدرت بگیره. عجبا آقای فتی ول کن. مکس عزیز، مکس ببخشید مکس، من یه خورده اگه اجازه بدید یه ورود به بحث بکنم. حالا آقای منظرپورم عصبانی شد، من
بفرمایید. آقای خلعتی هم هستن شما. آره یه لحظه ببین آقای دکتر خزعلی باز داره از همون مغلطه تعمیم ناروای آقای شیخ فرهاد استفاده میکنه. یعنی من نمیدونم چرا دوستان از برخورد یه عده محدودی، یعنی آقای خزعلی، این هم مردم در سراسر کشور به پا خواستن، در استانهای مختلف، در گوشه گوشه این مملکت. اگر 2 تا حادثه پیش اومده، 2 تا نمیدونم اتفاق افتاده که ما نمیدونیم ریشه این اتفاقات هم به خاطر دروغگویی سیستم های قضایی امنیتی در جمهوری اسلامی هرگز مشخص نمیشه. آقای منجزی حادثه نبوده، شعار ساختن و پخش کردن، همه رسانه ها سود زدن، کف زدن. آقای دکتر خزعلی، آقای دکتر خزعلی عذرخواهی میکنم، بفرمایید. بله ببینید این که رسانه ها چه میکنن آقای خزعلی بحث دیگری است. رسانه ها میشه اتفاقات رو بولد میکنن و بخصوص اتفاقاتی که حالا از نگاه مردم اتفاقا خیلی چیز نیست یا خیلی بولده به لحاظ خشونت، این کار رسانه هاست. این دلیلی نیست که ما فکر کنیم حداقل دیگه فوش میدیم وجدانن دیگه موو نکنید. ممنون. جنبش مردم ایران همه ما میدونیم خشونت پرهیز بوده، به قدری خشونت پرهیز بوده که احزاب ارزم بزرگت مسلح کرد مجبور شدن اصطلاح را کنار بذارن و بیان وسط مردم بگن آقا ما هم مثل شما هستیم، ما هم مثل شما مبارزه میکنیم. آخه مردم ایران باید به چه زبانی بگن که آقا ما اهل خشونت ورزی نیستیم؟ اگر یه کسی، یه گروهی، یه اقلیتی، یه جایی یه رفتاری میکنه، چرا ما بعد این رو آقای منجزی الان این اتفاقی که افتاد خشونت بود یا نبود؟ مخالفین چه شعار مخالفین جمهوری اسلامی بالای 80% مردم ایران هستند. توده های مردم ایران. آقا این آمار فکتش کجاست؟ فکت این آمار کجاست؟ استاد دانشگاه، همه اینها هستن آقای دکتر خزعلی. شما بهتر از من میدونید. یه عده خاصی نیستن که حالا اون ما بگیم که مثلا فلانی رفته اونجا فوش داده، مثلا تو دانشگاه شریف 4 تا دانشجو فوش دادن. این چه حرفیه؟ پس شما مبارزی مداوم مستمر میلیون ها نفر ایرانی رو در سکوت مطلق تو این چند ساله ندیدید؟ خود شما اصلا برآمده از این نوع مبارزه هستید. چرا این رو نمیبینید؟ چرا فکر میکنید که بله جمهوری اسلامی ما در جنبش سبز اول یا حسین میگفتیم بعد میر حسین، اینا پرچم حسین رو آتیش زدن. تو با دهن کثیفت اسم حسین رو نیار. من یه نکته رو بگم، اجازه بدید من جواب آقای خزعلی رو الان اینا رو آقای منظر اگه میخواد پوینت کنیم بزنیم بریم یا فایده ای نداره. ببینید حالا من آقای منجزی، من شما منظور رسوندی، من یه نکته رو فقط از منظر خودمون، چون حالا اولا که رو استیج هیچ کاری نمیتونیم بکنیم، این اصلا نیازی نیست که فحاشی بشه، ولی میتونیم خیلی محکم استدلال کنیم، خیلی محکم هم نظر، مثل آقای خزعلی. آقای خزعلی از همه ما براندازان عبور میکنن خودشون به راحتی، یعنی فرقی نمیکنه، خیلی محکم گفتن پرچم رو نگه میدارن، حرفشون رو دارن میزنن، محکم میزنن. الان هم توی این موضع هستن، مسائل مشکلات داخلی خودشون هم دارن، اپوزیسیون داخلی هستن، یعنی اپوزیسیون داخل خود جمهوری اسلامی. ولی کسانی که مثل ما اینجوری فکر میکنن، شما 10 بار من پیام دادی، 3 بار اجازه بده لحظه، اینجا خودت نمیتونی استیج رو مدیریت کنی، 3 بار من انداختم آقا کسی نده پایینا، من به خدا نمیدونم کی این کارو میکنه، خواهش میکنم نکنین. اگر من نمیدونم کی این کارو میکنه، خواهش میکنم این کارو نکنین. آقا خواهش میکنم آقای فتی رو من اجازه بدین. آقا فوش نده دیگه آقای فتی، یه لحظه ما داریم اینجا الان توضیح میدیم، بحث جدی داریم میکنیم. من دوستان خواهش میکنم، من نمیدونم کی این کارو کرد، اگه خواهش میکنم این کارو نکنید. که شما فوش بدید بگید فوش آقا چه مینا بگو من میرم، شما به من گفتید نه اصلا اینو آقا نگفتیم اینطوری، من اصلا نمیدونم کی این کارو میکنه. اگر اینطوری باشه که فایده نداره که ما بعد از مدت ها اومدیم الان یه اتاق داریم میزنیم، اتاقی که الان بحث شکل گرفته. یه لحظه اجازه بده آقای فتی، من حرفمو بزنم، یه لحظه اجازه بده. ببینید دوستان، اتاقی میزنیم، بعد از مدت ها یک بحث جدی تو شکل میگیره با تمام افرادی که اینجا مخالف هم هستن. آقای منظرپور مخالف آقای بهشتی، آقای بهشتی مخالف آقای خزعلی، آقای خزعلی مخالف آقای منظرپور، من مخالف همه اینها.
مخالف شاهزاده، مدافعش، اجازه بدین بحث شکل بگیره. اصلا هم کسی رو بالا پایین نکنین، همه از دوستان هستن. یه سری دوستان هم که اگر نمیتونن لطفا اتاقو ترک کنن، اگر نمیتونن کنترل کنن این مدیریتی رو که ما بهشون تقدیم کردیم. اینو من بگم در رابطه با این جریان پرچمی که آقای خزعلی گفتن، من برداشت خودم رو میکنم. آقای منظرپوری گرامی، دوستان، وقتی که صحبت از این میشه که همین آقای بهشتی میاد الان صحبت میکنه، الان نیازه که مایکشو باز کنه. متاسفانه آقای بهشتی هم یک مقدار منفعل عمل میکنه در این شرایط. یعنی ایشون باید الان نه چون که بحث شاهزاده نیست دیگه، و شهادت نه آره و شهادت اجازه بده من میگم اشکال نداره، من میگم نه کشتن اینا نیست، نه کار خوب کردیم. اجازه بده آقای فتی عزیز، الان ببین اجازه نمیدی من حرفمو بزنم دیگه. من میخوام یه 2 دقیقه وقت گرفتم من حرف بزنم که هم آقای منظرپور یه لیوان آب خنک بخورن که برگردیم به استدلال. همین که بحث الان جدیه، این قضیه واقعیه. اینو دکتر خزعلی میگه که خواهرشون وزیرن، خانواده‌شون پدرشون عضو خبرگان بودن و تمام تار و پودشون با جمهوری اسلامی عجینه. ما از یه آدم معمولی نمیشنویم این حرفو. کسانی که خود دکتر خزعلی رو انداختن زندان و شکنجه کردن، ببینید چه کسانی هستن. خب اینجا میرسیم آقای منجزی، شما که با ما قهر میکنی و میگی اشتباه میکنی رؤوف، اشتباه میکنی بهشتی، غیر ممکنه عدالت جایی خارج از لوله تفنگ در قبال جمهوری اسلامی اجرا بشه. غیر ممکنه مبارزه خشونت پرهیز، یعنی آقای خزعلی که پرچم اسلام رو صفر گرفته. اونم تفنگ داره میزنه دیگه، اشکال نداره. من تمام اشکال نداره. بعد دیگه از چی ناراحتی؟ میزنیم میخوریم، تمام شده. بذارید شیخ فراد ببینیم دکتر بهشتی چی. آره یکم شیخ از اینجا دیگه بحث شوخی و اینا رو بذاریم کنار. آقای خزعلی، آقای سرکوهی میگه شما مقدمه نوشتی بر کتابی که جنایت رو عادی سازی میکنه. اینو جواب بدید. آیا شما در اون دوره نسبت به جنایتی که در دهه نمیدونم دهه چند بوده اومدن یه سری فروهرها اینا رو اعدام کردن، شما ساکت بودی که هیچ تایید کردی؟ اینو جواب بدید، ما فردا باید جواب بدیم. آقای بهشتی اینو 2 دقیقه توضیح دادن. آره شما لطفا وارد فراد اجازه بده. آقای بهشتی اینو از من سوال کردن جواب بدم. اجازه بدید. گفت نبودم. شیخ فراد عزیز خواهش میکنم بفرمایید. یک فروهرها و مختاری و پوینده قتل زنجیره اتفاق افتاد، اعدام نشدن. یک عده جنایتکار رفتن اینها رو کشتن، اما اسم اینها در کتاب هویت نیامده بود. کسانی که اسمشون در هویت اومد دیگه کشته نشدن، یعنی اون 4 تایی هم که کشته شدن در کتاب هویت اسمشون نیامده بود. هویت چیست؟ برنامه‌ای است که ساختن در صدا سیما پخش شده. ما به عنوان ناشر، یک نویسنده اومده این برنامه رو پیاده کرد، آقای مسعود خرم، با سرمایه خودش ما چاپ کردیم و بازم اگر دادگاه‌های همین بعد از 88 هم بیارن متنش رو اجازه بدن ما چاپ میکنیم. اون موقع مهاجرانی بود، مجوز داد، ما چاپ کردیم. بعدم لاریجانی، علی لاریجانی رئیس سیاسی ما بود، شکایت کرد از ما در مجتمع شهید بهشتی. ما رفتیم ناچار شدیم دیگه چاپ نکنیم. جلوشو گرفت، گفت مال ماست، شما چرا چاپ کردید؟ گفتیم آقای مسعود خرم برنامه رو پیاده کرده. گفت برنامه ما سیاسی ماست، ما رفتیم به سعید امامی نندشیم. اما مطلبی که من نوشتم، چه پشت جلد هویت چه مقدمه من، بر کلمه به کلمش استوارم. همه اون حرف آقای هوشنگ گلشیری اسمش تو هویت اومده، او گفت کار خوبی بوده باید چاپ بشه. مهاجرانی مجوز داد گفت باید چاپ بشه. کیا مخالفن؟ اونایی که بریدن، یعنی رفتن قهرمان میخوام بسازین، رفته زیر دست سعید امامی گفته غلط کردن، توبه نامه امضا کرده، هرچی اونا خواستن گفته. ما این اسناد معتقدیم باید چاپ بشه که بدونیم کی مثل گل سرخی ایستاده در دادگاه، کی رفته همکاری کرده، کی به اربابش گفته همجنسگرا، کی رئیسشو خراب کرده، کی اعترافای رنگی دروغ علیه خودش و علیه جناحش کرده. اینا باید مشخص بشه. و چیزایی که در کتاب هویت هست همون حرفاییه که بعدن همین دگراندیشان الان دارن تو این کلاب هاوس میگن. اون موقع تو هویت چاپ شد که اینا اینو میگن، الان دارن علنا میگن. اون موقع علنی نبود، مخفی بود، همش هم تو بازداشت نبود. خیلی از مطالبش مال دیوید کیو، مال مأمور کارشناس ایران در CIA، میگه ما باید مردم ایران رو از روحانیت و مرجعیت جدا کنیم و کردن.
مردم رو از دین جدا کنیم و کردند و ضد انقلاب خارج از کشور، مذاکرات ضد انقلاب خارج از کشور که تو کتاب هویت اومده ربطی بازداشتگاه نداره، داره میگه همین کارو باید بکنیم، باید استحاله فرهنگی ایجاد کنیم، باید مردم رو از دین جدا کنیم، باید مردم رو از روحانیت جدا کنیم، باید مردم رو از مرجعیت جدا کنیم، مردم رو از امام و همه چیزا تو اینا تو هویت. هنوزم من دارم میگم این کارو می‌خواستن بکنن، این تهاجم فرهنگی بود و شد، مردم رو بی‌دین کردن و نقص فرهنگی ما و انحطاط فرهنگی ما از اینجایی است که ضربه زدن به دین جوون ما و جوون ما فوق میشه میره 100 میلیارد تومان هزینه میکنن، گیت ورودی رو میشکنن که برن تتلو براشون اون بالا با قیافه آنچنانی بیاد فوش ناموسی بده. آخرین عکسی که تتلو برای آلبوم آخرش گذاشته در حال لخت مادرزاد، در حال سکس با یک زن لخت مادرزاد که دستاشو قطع کردن پاهاشو قطع کردن، برده جنسی میدونی، نو دست پاشون قطع میکنن، کور میکنن، لال میکنن، فقط سرویس جنسی بدن. یه دختر بچه رو این کارو میکنن، بزرگ شد ازش استفاده بهره برداری جنسی کنن. و این رو آقای تتلو عکس روی آلبوم آخرش، این انحطاط فرهنگی همون چیزی که در هویت که رفیق آقای رئیسیه که با آقای رئیسی بله میخوام بگم ما این تو هویت این حرف زده شده که میخواهد اینطوری بشه از جامعه. تهاجم فرهنگی است. آقای دکتر خزعلی عذر میخوام آقای منظر، عذر میخوام یه لحظه. نه من یه نکته رو بگم چون آقای خزعلی نه بسیار مهمه. نه وارد نشید. نگاه کنید آقای خزعلی داره به اعترافاتی که زیر شکنجه گرفته شده مشروعیت میده. این کار عرض کردم در خارج از کشور در محفل ضد انقلاب رفت چه زیر شکنجه نداشته. دارم فکتایی میدم از ضد انقلاب خارج از کشور. نه شما دارید دروغ میگید، مثل تمام اسلافتون دارید دروغ میگید. این اعتراف و اون اعترافاتی هم که خلاف زیر شکنجه حداقل مشخص میشه که چه کسی بریده، هر چی خواستن گفته، چه کسی ایستاده مثل مرد که قهرمان نسازید از بزدلی که آدم فروشه. آقای منظر اگر من پوتاسیوم کردم تو کونه تو اعتراف نده. آقای منظر نه خواهش میکنم یه لحظه. آقا من نمیدونم آقای منظرپور اگر امکانش هست آقای منظرپور یه مدت آقای منظرپور مایک نیاین الان اینجا بعد برای من به خاطر خودتون میگم بله اصلا اتاق میبندیم، مسئله نیست ببندیم اتاقو، شما که مدیرین.